توی این ویدیو میخوام بهتون یاد بدم چطوری نویز یا گرین یک ویدیو رو کاهش بدید. با من همراه باشید. سلام عرض میکنم خدمت همه دوستان عزیز. من نیما شاعری هستم و با یه آموزش دیگه از سری آموزش‌های نرم افزار پریمیر در خدمتتونم. اگه کانال رو سابسکرایب نکردید همین الان این کار رو انجام بدید. و اگه آموزش خاصی مد نظرتون هست توی قسمت کامنت ها برام بنویسید که حتما براتون آماده کنم. بدون معطلی بریم سراغ آموزش. خب دوستان، برای انجام این کار شما فوتیج مورد نظرتون رو وارد نرم افزار پریمیر میکنید، بعد اون رو داخل تایملاین قرار میدید. لازمه که برای انجام این کار شما یک پلاگین به اسم نیت ویدیو روی پریمیر نصب کرده باشید. نسخه رایگانش توی سایت های ایرانی وجود داره. اگر از نسخه پولی استفاده کنید خب خیلی بهتره. اگر قابلیت پرداخت و دریافت نرم افزار رو دارید بهتره که نسخه پولیش رو استفاده کنید. توی سایت خود نیت ویدیو وارد میشید و دانلود میکنید و استفاده میکنید. خب حالا روی لایه ویدیومون کلیک میکنیم، از منوی افکتس تایپ میکنیم نیت ویدیو. اینجا براتون افکت نویز ریداکشن میاد از کمپانی نیت ویدیو، اونو درگ و دراپ میکنید روی ویدیوتون. بعد از قسمت افکت کنترلز روی تنظیمات نیت ویدیو کلیک میکنید تا براتون یه پنجره جدید باز شه. کافیه که شما محدوده ای رو که توی کل ویدیوتون وجود داره و رنگ تیره تری داشته باشه خب بهتره. براش محدوده ترسیم میکنید به این شکل. فقط باید محدوده رو انقدری بزرگ کنید، ببینید این شکلی که زرد باشه اوکی نیست. بعد انقدری محدوده رو بزرگ کنید که رنگ این کادر سبز بشه و روی گزینه بیلد پروفایل کلیک میکنید، ثبت میکنید تا عملیات انجام بشه و در نهایت روی اپلای کلیک میکنید. میبینید که نویز ها حذف شد و نتیجه نهایی به این شکلی میشه که میبینید. ممنون که ویدیو رو تماشا کردید. برای ویدیوهای بیشتر حتما کانال یوتیوب منو سابسکرایب کنید.